درود و شادباش فراوان خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی باشه. امشب اومدیم با همدیگه سری به محله مالی‌آباد بزنیم که در شمال غرب شیراز قرار داره. این محله یکی از محله‌های مدرن و پر جنب و جوش شهر شیراز هست که به دلیل امکانات متنوع و کیفیت زندگی بالا یکی از مناطق محبوب برای زندگی و سرمایه‌گذاری در شیراز محسوب میشه. علاوه بر اون مالی‌آباد دارای مراکز خرید متعددی هست که شامل فروشگاه‌های برند معروف، کافه‌ها، رستوران‌ها و مراکز تفریحی میشه. بیشتر از این صحبت نمی کنم، فقط ممنون میشم که اگه از این ویدیو خوشتون اومد فراموش نکنید کانال رو سابسکرایب و لایک کنید تا ویدیوهای جذاب بعدی رو از دست ندید.
امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوشحال میشم که نظر و پیشنهاداتتون رو در قالب کامنت با ما در میون بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا یار و نگهدارتون.